درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک دستگیره یا پات هولدر زیبای دیگه که به شکل قلب هست. اون رو دلا بافتم، فوق العاده جذاب و ترند این روزها. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون درباره نخی که برای این کار استفاده کردم، من این رو با کانوای آکریل تاب استفاده کردم. کار ضخیم و حجیمی هم به من داده. میتونید از انواع نخهای ضخیم‌تر، نخهای ترک استفاده کنید و محدودیتی نداره و قلابتون رو هم مناسب با همون نخ انتخاب کنید. من از قلاب شماره 2.5 استفاده کردم. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب یادتون نره و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون ابتدا میایم یک حلقه جادویی میبافیم به هر روشی که میزنید و 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. در اون حلقه جادویی شروع به بافت پایه بلند میکنم و 13 تا پایه بلند میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رجم روی هم بشه 14 تا پایه بلند. خب به این صورت من 14 تا پایه بلند که بافتم، نخ حلقه رو میکشم، بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج. به این صورت برای شروع رج دوم 3 تا زنجیره میزنم. از این رج به بعد این 3 تا زنجیره‌ای که ما ابتدای بافتمون میزنیم برامون حکم یک پایه بلند برجسته از زیر رو داره. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر و پایه بعدی حالا میام پایه وی میبافم، یعنی یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا تکرار میکنم یک پایه بلند برجسته از رو. پایه بعد یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر. حالا پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره، 3 بار تکرار به صورت برجسته از رو. 1 2 یک زنجیره و 3. بعد از پایه بلند سوم دیگه زنجیره اینجا نمیزنم. میام روی پایه بعد به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند میبافم. پایه بعدی باز پایه وی میبافم. یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره و همونجا یک پایه بلند به صورت برجسته از رو. پایه بعدیش میام یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر میبافم و به این صورت حالا این کارمون نصف شده. از ابتدای رج دوباره میام این بافت رو باید بیام تکرار کنم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر، یعنی 2 تا پایه بلند برجسته از زیر بافتم. میام روی پایه بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم، یعنی پایه وی بافتم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر و پایه بعد یک پایه بلند برجسته از روی، یک زنجیره، 3 بار تکرار که به صورت برجسته هستن. 1 2 و 3. بعد از سومی دیگه زنجیره ای نمیزنم. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم و پایه بعد رو پایه وی میبافم. آخرین پایه یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو دیگه بافتم و میام بست میزنم روی زنجیره سوم از 3 تا زنجیره های شروع رجم. این پایان رج دوممون هست. برای شروع رج سوم 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند، اولین پایه بلند برجسته از زیر. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر. حالا میام پایه بعدی پایه وی شکلمون هست. روی اولین پایهش یه پایه وی دیگه میبافیم. یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو. در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند. دور پایه بعدی، پایه دوم وی، یک پایه بلند برجسته از رو.
پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر. حالا میرسم به این 3 تا پایه ها که بینشون یک زنجیره فاصله دادم. روی دور پایه بلندهاش هر کدوم یک بلند برجسته از رو، در فضاهای تک زنجیره‌ایش یک پایه بلند. یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند. پایه بعدیش هم به همین صورت یک پایه بلند برجسته از رو. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم، میرسم به پایه وی. اولین پایهش حالا برعکس یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، در فضای زنجیره یک پایه بلند. دور پایه دوم وی یک پایه وی دیگه میبافم، یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. ما به این صورت کارمون رو نصف بافتیم. حالا از اینجا به بعد کار درست شروع از ابتدای رجمون هست، به این صورت که 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از زیر ابتدا میبافیم. به پایه وی که رسیدیم، پایه اول، یه پایه وی دیگه روش میبافم، یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند. دور پایه دوم وی یک پایه بلند برجسته از رو. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم و روی ستایی‌ها تکرار میکنم. هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای زنجیره‌ایش یک پایه بلند میبافم. یک پایه بلند برجسته از رو، یک پایه بلند ساده و پایه آخر این قسمت یک پایه بلند برجسته از رو. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر بافته میشه. به پایه وی که رسیدم، پایه اولش یک پایه بلند برجسته از رو، فضای زنجیره یک پایه بلند. دور پایه آخر یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو. در آخر بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج. به این صورت این پایان رج سوم هست. برای شروع رج چهارم 3 زنجیره معادل یک پایه بلند برجسته از زیر. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر که شد 2 تا پایه به صورت برجسته از زیر. دور پایه وی، پایه اولش، یک پایه وی دیگه میبافم، یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو. در فضای زنجیره یک پایه بلند. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو. بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر. حالا میرسیم به این قسمت. روی این پایه ها، روی پایه های برجسته‌اش هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو. دور پایه های ساده یک پایه بلند برجسته از زیر. شروع میکنیم. یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر، یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر و پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو. این قسمت که ما 5 تا پایه داشتیم رو به این صورت بافت زدیم و در ادامه پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر. به همون شکلی که هستن بافت میزنیم تا به پایه وی میرسیم. روی پایه وی، پایه اولش یک پایه بلند برجسته از رو، در فضا یک پایه بلند. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو. دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر می بافیم و از اینجا دیگه بافت رو به همین صورت گفته شده از ابتدای رج، یعنی اون رو تکرارش میکنیم. میرسیم به پایه وی. روی پایه اولش یک پایه وی می بافیم، در فضا یک
پایه بلند، یک پایه بلند برجسته از رو و طبق الگو اون رو تکرار میکنیم. به این صورت من این قسمت رو بافتم، به پایه وی میرسم، پایه وی آخر رج. میام اولین پایه وی، یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، در فضای زنجیره‌ایش یک پایه بلند، دور پایه بعد که آخرین پایه این قسمت هست یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره و همونجا یک پایه بلند برجسته از رو. میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج و به این صورت ببینید شکل بافت به این شکل در میاد. برای شروع رج پنجم 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند برجسته از زیر. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر که شد 2 تا پایه. و حالا میام روی پایه وی، پایه اولش همچنان افزایشی دارم، یک پایه وی میبافم، یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو. در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند، دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو. حالا بافت رو ادامه میدم تا به پایه وی بعدی برسم. پایه هایی که به صورت برجسته از زیر بافته شده به همون شکل برجسته از زیر می بافیم. پایه هایی که به صورت برجسته از رو بافته شده به همون شکل اون رو ادامه میدیم. پس اون رو می بافم، یک بلند برجسته از رو، یک پایه بلند برجسته از زیر، یک پایه بلند برجسته از رو، یک پایه بلند برجسته از زیر. به این صورت من اون رو ادامه میدم تا برسم روی پایه‌ای که این قسمت وی بافته شده بود. خب اون رو کامل میکنم. خب به این صورت ببینید دوستان، من بافت رو زدم به همون صورت، برجسته از رو به همون شکل، برجسته از زیر به همون صورت و میرسم به پایه وی. به پایه وی که رسیدم روی اولین پایهش به صورت برجسته از رو یک پایه بلند، در فضای زنجیره‌ایش یک پایه بلند ساده، روی پایه دوم وی یه وی دیگه میبافم، یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو و از ابتدای رج حالا بافت رو تکرار میکنم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر میرسم به پایه وی. روی پایه اولش یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای زنجیره یک پایه بلند، دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو و از پایه بعد روی پایه های برجسته از زیر یک برجسته از زیر می بافیم، پایه های برجسته از رو یک برجسته از رو و به همین صورت ادامه میدیم اون رو تا میرسیم به پایه وی آخر بافتمون. خب به این صورت من بافت زدم، به پایه وی آخر رج که رسیدم به همون صورت روی اولین پایه یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای زنجیره یک پایه بلند و روی پایه آخر یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه می بافم و میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج. این میشه شکل بافتمون تا به اینجا. خب برای شروع رج ششم دوستان، رج ششم درست مثل رج پنجم بافته میشه. 3 تا زنجیره میزنیم، هیچ فرقی نداره. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر، پایه وی بعدی اولین پایش یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای زنجیره یک پایه بلند، دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو و از روی پایه بعد یکی زیر یکی رو، یک پایه بلند برجسته از زیر، یک پایه بلند برجسته از رو و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدیم تا برسیم به پایه وی بعدی. به این صورت بافت رو رفتم. البته گفتم این تکرار رج پنجم هست، تو رج ششم تکرار رج پنجم. روی پایه وی اولین پایش یک پایه بلند برجسته از رو، در فضا یک پایه بلند، دور پایه بعدیش یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه و الگوی بافت از ابتدای رج تکرار میشه
2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر. به پایه وی هم که رسیدیم روی اولین پایه یک پایه وی دیگه می بافیم. در فضای زنجیره یک پایه بلند، دور پایه بعد یک بلند برجسته از رو و از پایه بعد این الگو رو ادامه میدم تا به آخر رج برسم. به پایه وی آخر رج هم که رسیدم به همین صورت روی اولی یک بلند برجسته از رو، یک پایه بلند ساده، روی پایه آخر یک پایه وی می بافیم و بست میزنیم روی زنجیره سوم. خب برای شروع رج هفتم 3 زنجیره میزنیم معادل یک پایه بلند برجسته از زیر، دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر. حالا میام روی پایه بعدی که میشه پایه وی. اولین پایه یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، در فضای زنجیره یک پایه بلند، دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو. ما دیگه افزایش روی پایه ها نمیدیم. میام روی پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو. این الگو رو ادامه میدم، یعنی روی پایه های برجسته از رو بافته میشه، پایه های برجسته از زیر به همون صورت برجسته از زیر میبافیم به این شکل. خب اون رو ادامه میدم تا برسم روی پایه‌ای که به صورت وی بافته شد. ببینید دوستان به این شکل بافت زدم. به پایه وی که رسیدم دور اولین پایه یک پایه بلند برجسته از رو، در فضای زنجیره یک پایه بلند، دور پایه بعدش هم به همین صورت. افزایش ما فقط همین یک پایه بلند ساده هست و از ابتدای بافت تکرار میکنم 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر، دور پایه بعد که پایه وی هست یک بلند برجسته از رو، در فضا یک پایه بلند، دور پایه بعد یک بلند برجسته از رو و به همین صورت این الگو رو تا پایان رج تکرار میکنم. خب دوستان به این شکل ما کار رو به اتمام رسوندیم. رج هفتم رو پایان دادیم. از رج هشتم به بعد این الگویی که گفته میشه یک رج ساده بافی هست، دور تا دور کار، یعنی هر پایه‌ای رو به هر صورتی که میبینید به همون صورت بافت میزنید. برجسته از رو بافته میشه، برجسته از زیر هم به همون صورت و این الگو رو 5 رج تکرار میکنیم به این صورت که 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند برجسته از زیر. شروع رج هشتم هست. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر، دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، پایه های ساده برجسته از زیر بافته میشن. یک برجسته از زیر، بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک پایه بلند برجسته از زیر و پایه بعد یک برجسته از رو. خب به همین صورت اون رو تکرارش میکنم به این قسمت تا به این قسمت برسم. به این صورت من این الگو رو ادامه دادم تا به 2 تا پایه برجسته از زیر هم که رسیدم به همون صورت بافته میشه. 2 تا پایه برجسته از زیر می بافیم و از روی پایه بعد این الگو رو ادامه میدیم. روی هر کدوم از پایه ها یک برجسته از رو، یک برجسته از زیر، به همین صورت اون رو ادامه میدیم و کامل میکنیم و همونطور که گفتم باید 5 رج اون رو تکرارش کنیم، کامل میکنیم. و نکته دیگه این که بعد از اینکه 5 رج این رو کامل کردید بافتید، نختون رو قطع میکنید، میایید از ابتدای بافت شروع به بافت میکنید، یک نمونه دیگه کامل مثل همین رو بافت میزنید تا رج هفتم میبافید. هشتم به بعد 5 رج ساده بافی رو که گفتم ادامه میدید ولی نخ رو قطعش نکنید. پس 2 مدل از این کار رو ما بافت میزنیم. خب دوستان همونطور که میبینید من اومدم بافتی رو که با هم داشتیم میبافتیم 5 رج اون رو ادامه دادم و نخ رو قطع کردم و اومدم باز یک مدل طبق همین الگو بافتم، 5 رج رو کامل بافتم. حالا میخوام اینها رو به هم اتصال بدم. برای اتصال بافتمون ابتدا میایم یک مقدار بافت رو به همون صورت میریم 3 زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلند برجسته از زیر، بعدی هم یک پایه بلند برجسته از زیر. ادامه میدیم روی پایه های برجسته از رو به همون صورت میبافیم و
پایه های برجسته از زیر هم به همون شکل پایه برجسته از زیر بافت میزنیم تا این الگو رو ادامه میدیم تا برسیم به روی این پایه بلند برجسته از رو قبل از این دوتایی ها. تا به اینجا برسیم این الگو رو به همین شکل ادامه میدیم. خب ببینید به این صورت من این قسمت رو بافت زدم، رسیدم به این پایه بلند برجسته قبل از این دوتایی ها. میام روی پایه بلند برجسته از رو یک پایه بلند برجسته از رو ولی نیمه میبافم، یعنی مرحله آخر رو نگه میدارم. بافت اصلیمون رو میاریم. حالا این قسمت ببینید این دو تا پایه بلند برجسته از زیر رو که داریم میام روی پایه بلند بعدش یک نخ روی قلاب میگیرم، دور این پایه بلند برجسته از رو یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه بافت میزنم به این شکل. در واقع اینجا رو من یه اتصال دادم. خب ببینید به این صورت من اومدم اتصال رو پس اینجا دادم. بعد از اینکه اتصال رو دادیم ما داشتیم ابتدا روی این قسمت بافت انجام دادیم دیگه. اتصال رو که دادیم میایم روی قسمت جدید ادامه میدیم بافت رو، دیگه این قسمت نمیبافیم، میایم روی قسمت الگوی جدید بافت رو ادامه میدیم به همون روش. یک پایه بلند برجسته از زیر، یک پایه بلند برجسته از رو و به همین صورت این الگو رو ادامه میدیم تا برسیم به قسمت دیگه بافته. خب به این شکل ادامه میدیم. به اینجا هم که رسیدیم نخ رو تمیزکاری میکنیم، دو تا پایه بلند برجسته از زیر رو میبافیم، ادامه میدیم بافت رو به همین صورت تا بیایم روی این پایه بلند برجسته از روی آخر قبل از این دوتایی ها تا به اینجا برسیم. خب پس این الگو به همین صورت ادامه پیدا میکنه. خب دوستان ببینید به این صورت من بافت رو ادامه دادم، این قسمت رو هم بافتم و اومدم رسیدم به ابتدای رج. قبل از این پایه بلند های برجسته از زیر یک پایه بلند برجسته از رو داریم. خب اینجا به صورت برجسته از رو یک پایه بلند نیمه میبافیم، نخ روی قلاب، میایم قسمت دیگه بافتمون. این دوتا پایه ها رها میشه، دوتا برجسته از زیر رها میشه، روی اولین پایه بلند برجسته از روی این یکی قسمت به این صورت به صورت برجسته از رو یک پایه بلند نیمه. حالا همه رو با هم یکی میکنم، اینجا یک اتصال دادم، اینجا یک حفره برای ما ایجاد میشه که میتونیم اون رو با نخ و سوزن بدوزیمش. به این صورت میتونیم کوک بزنیم یا در آخر هم به این صورت میتونیم اون رو بدوزیم. خب پس من فعلا اینجا بافتم رو ادامه میدم، از اینجا به بعد رو تکرار میکنم، یعنی میام از این قسمت باز بافت رو شروع میکنیم تا به ابتدای بافتمون برسیم. روی پایه های برجسته از زیر هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر، روی پایه بلند های برجسته از رو یک پایه بلند برجسته از رو و به همین صورت این الگو رو ادامه میدیم. همونطور که گفتم این ابتدای بافتم هست تا برسیم به ابتدای بافتمون. ببینید شکل بافت هم به این صورت در میاد، اینجا هم همونطور که گفتم یک حفره ایجاد شده. خب پس این رو تا به آخر میام ابتدا کاملش میکنم. خب به این صورت من بافت رو به اتمام رسوندم. این میشه شکل بافتمون در پایان رج 14. برای شروع رج 15 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند برجسته از زیر، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر. بافت رو ادامه میدیم، روی پایه بلند های برجسته از رو همون رو میبافیم، برجسته از زیر رو هم به همین صورت. خب یک پایه بلند و پایه های برجسته از زیر رو به همون صورت یک پایه بلند برجسته از زیر، یک پایه بلند برجسته از رو به همین صورت. این الگو رو ادامه میدیم تا برسیم به قسمت این پایه‌ای که اینجا ما اتصال کار رو داشتیم. خب به این صورت به این قسمت که رسیدم یک پایه بلند برجسته از زیر دارم که اون رو طبق الگو بافت میزنم، میرسم به پایه اتصال، اون رو به صورت برجسته از رو دور در واقع این خوشه این ادغامی که داشتیم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و ادامه میدم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو و به همین ترتیب
این الگو رو ادامه میدم تا به انتهای بافت برسم. ببینید به این صورت و این رو ادامه میدم این قسمت دوتایی بافته میشه تا بیام به این قسمت برسم. خب به این صورت من این قسمت رو بافتم. باز میرسیم به این سمت کار که یک خوشه هم اینجا داشتیم دیگه. دور پایه برجسته از زیر آخر این قسمت یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم. دور این خوشه‌ای که حالا اینجا بافتیم به این صورت، به صورت برجسته از رو در واقع یک پایه بلند میبافم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر و به همین روش این الگو رو ادامه میدم تا به ابتدای رج برسم. خب این میشه نکته بافتمون توی رج 15 که اینجا به این صورت در میاد. کل شکل بافتمون هم که به این صورت هست. حالا اون رو من کاملش میکنم از این قسمت تا برسم به ابتدای بافتم. خب برای شروع رج 16 طبق الگو 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند برجسته از زیر، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر، پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو. این الگو رو ادامه میدیم به هر شکلی که دیده شد به همون صورت اون رو میبافیم. این الگو رو ادامه میدیم تا برسیم به این قسمت. ببینید این پایه بلند برجسته از روی که ما روی خوشه بافتیم 2 تا پایه بلند برجسته از روی قبلتر. این الگو رو پس ادامه میدیم تا روی این پایه بخوایم برسیم. خب به این صورت من این الگو رو بافتم. ببینید این مرکز بافتمون هست که یک برجسته از روی خوشه بافته بودیم. همونطور که گفتم 2 تا پایه بلند برجسته از رو. این پایه بلند برجسته از زیر اینجا رها میشه. این 3 تا پایه‌ای که اینجا داریم، یک برجسته از زیر، یک برجسته از رو، یک برجسته از زیر، این 3 تا ثابت هستن. به اینا کاری نداریم، همون روشون بافتش رو میریم. ما چون میخوایم اینجا از این قسمت ها این پایه ها رو کاهش بدیم، یکی کنیم و کاهش بدیم. پس میام روی پایه بلند برجسته از روی بعدی یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، برجسته از زیر رو رها میکنم. روی برجسته از روی بعدی یک برجسته از رو نیمه، هر 3 رو با هم به این صورت یکی میکنم و در ادامه بافتم گفتیم 3 تا پایه ما ثابت داریم دیگه. پس روی پایه بعد یک بلند برجسته از زیر، روی بعد یک بلند برجسته از رو، پایه بعد یک بلند برجسته از زیر. ببینید شکل بافت رو اینجا الان من یک کاهش دادم و در ادامه حالا این 2 تا پایه های برجسته رو دوباره باید یکی کنیم. این برجسته از زیر رها میشه. دور پایه بلند برجسته از روی بعدی یک بلند برجسته از رو نیمه، این پایه زیر رها، روی بعدی یک بلند برجسته از رو نیمه و به این صورت یکی میکنم. یک خوشه دیگه اینجا بافتم و الگو رو ادامه میدم. از پایه بعد یک بلند برجسته از زیر، یک رو، یک زیر و تکرارش میکنم این رو تا به سمت دیگه بافتم برسم. خب این الگو پس تکرار میشه. این قسمت ها یادتون نره ها، این 2 تا برجسته از زیرا ثابته. اون رو ادامه میدم تا بیام به این قسمت برسم. خب من الگو رو ادامه دادم تا اومدم به این قسمت بافت رسیدم. اینجا 2 تا پایه بلند برجسته از رو که باقی میمونه قبل از خوشه، میام روش یک پایه بلند برجسته از رو نیمه، برجسته زیر رها، روی برجسته رو یک بلند نیمه، همه رو با هم یکی میکنم. همونطور که گفتم این 3 تا ثابت هستن. پس پایه بعدش میشه یک بلند برجسته از زیر، روی پایه بلندی که روی خوشه بوده یک بلند برجسته از رو و پایه بعد یک بلند برجسته از زیر. به این صورت حالا میام روی 2 تا پایه بعد رو یکی میکنم. 2 تا پایه برجسته از رو، یک بلند برجسته از رو، پایه زیر رها، دور پایه برجسته از رو بعدی به این صورت نخ میگیرم، یکی میکنم و یک خوشه. ببینید این قسمت بافت رو به این صورت در میاد و به همین شکل بافت رو ادامه میدم. از روی پایه بعد یک بلند برجسته از زیر، یک رو، یک زیر و به همین صورت اون رو ادامه میدم تا برسم به ابتدای بافتم. ببینید در نهایت این
شکل بافتمون هست که کامل میکنه. خب به آخر رج که رسیدیم بست زدیم روی زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج 17 3 تا زنجیره به عنوان اولین پای بلند برجسته از زیر، پایه بعد یک پای بلند برجسته از زیر. توی این رج روی هر کدوم از پایه ها اگه برجسته از رو هست به همون صورت میبافیم، اگه برجسته از زیر به اون شکل. یک بلند برجسته از رو، پایه بعد. ای بابا عذر میخوام. یک بلند برجسته از زیر و ادامه میدم. یک بلند برجسته از رو. به همین صورت این الگو تکرار میشه تا به پایان رج برسیم. یعنی این رج ما دیگه کاهش نداریم. روی هر پایه همونطور که دیده میشه بافت میزنیم. خب به این صورت. پس این الگو رو ادامه میدم به این قسمت ها تا به اینجا برسم. من این الگو رو ادامه دادم به خوشه‌ای که بافته بودیم رسیدم. دور خوشه رو میگیرم، یک پای بلند برجسته از رو، پایه بعد یک بلند برجسته از زیر، یعنی هیچ فرقی نمیکنه. و به همین صورت اون رو میبافم. همونطور که گفتم این رج کاهش نداریم. خوشه بعدی به همین شکل یک بلند برجسته از رو، بعدی یک بلند برجسته از زیر. به این صورت شد شکل بافتمون. اون رو دور تا دور تکرار میکنیم. خب من رج رو به انتها رسوندم و بس دادم. دوستان این الگویی رو که میبافیم، یعنی یک رج رو ما کاهش میدیم، رج بعدی رو ساده میبافیم، اون رو انقدر ادامه میدیم تا کارمون به این صورت بسته بشه و جمع بشه. پس برای این کار الان رج 18 رو درست مثل رج 16 میبافیم، یعنی رج کاهشی داریم. باید خوشه ببافیم و در واقع ادغام کنیم. 3 تا زنجیره میزنم روی پایه بعد، یک پای بلند برجسته از زیر. الگو رو ادامه میدم روی پایه بعد، یک بلند برجسته از رو، بعدی یک بلند برجسته از زیر، یک رو، یک زیر. این رو ادامه میدم تا دوباره برسم به این قسمت مرکز کارم. ما گفتیم این 3 تا دونه ای رو که اینجا داریم ثابت باقی میمونه. میایم روی 2 تا بلند قبلش، زیر که رها میشه. این 2 تا بلند به اینجا که برسیم میایم و یک ادغامی انجام میدیم. خب به این صورت ببینید دوستان، من از اینجا اومدم شروع به بافت کردم و یک زیر یک رو بافتم. این قسمت که مرکز کارمونه به این کار نداریم. این قسمت رو میخوام اینجا 2 تا پایه قبلش که برجسته هست، یک پایه قبلش رو ابتدا یک بلند برجسته از زیرش رو میبافیم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک بلند برجسته از رو نیمه، این زیر رها میشه. بعدی یک بلند برجسته از رو نیمه و یکی میکنم و این 3 تا رو طبق چیزی که هست بافت میزنم. یک پای بلند برجسته از زیر، یک پای بلند برجسته از رو، بعدی یک پای بلند برجسته از زیر و حالا 2 تا پایه بعد رو هر کدوم یک پای بلند برجسته از رو نیمه میبافم به این صورت و یکی میکنم و از روی پایه بعدی بافت رو تکرار میکنم. یک بلند برجسته از زیر، یک بلند برجسته از رو و به همین روش اون رو ادامه میدم. ببینید این قسمت بافتمون هست که به این شکل در اومد. اون رو ادامه میدم. به این قسمت هم که رسیدم طبق الگو ببینید اینجا این 3 تا که مثل هم بافته میشه، میام روی 2 تا پایه بعد یک خوشه میبافم، این 3 تا رو بافت میزنم و دوباره 2 تا پایه بعد رو یک خوشه میکنم و به همین ترتیب کاملش میکنم. خب به این صورت من رج رو پایان رسوندم. این رج رو کاهش داشتیم، پس رج بعدی رو باید ساده بافی کنیم. یعنی روی هر پایه هر جور که دیده میشه همون جور میبافید. 2 تا پای بلندهای برجسته از زیر کنار رو که بافت میزنیم، یک پای بلند برجسته از رو، یک پای بلند برجسته از زیر و به همین ترتیب اون رو ادامه میدیم. دور تا دور کارمون این الگو تکرار میشه. ببینید به این قسمت ها که رسیدم بهتون ویدیوشو گرفتم، دیدید توی رج‌های گذشته که روی پایه های ادغامی هم یک پای بلند برجسته از رو بافت میزنیم و به همین ترتیب دور تا دور تکرار میکنیم. یک رج رو ساده بافی میکنیم، روی هر پایه برجسته از رو باشه به همون شکل، برجسته از زیر باشه به همون شکل بافته میشه و رج بعدش رو کاهش میدیم. یعنی باز میایم به این قسمت که رسیدیم
مثل چیزی که توضیح داده شد به همون روش اون رو ادامه میدیم تا کامل کارمون جمع بشه. خب به این صورت من رج رو به پایان رسوندم. در واقع موتیفمون کامل جمع شده. در آخر این قسمت ببینید ما الان اینجا به غیر از پایه های برجسته باید 3 تا پایه بلند برجسته از رو داشته باشیم. این که گوشه های کار هست. 3 تا پایه برجسته از رو اینجا دارم و پشت بافتم 3 تا پایه برجسته از رو اینجا دارم. حالا این رج رو ما طوری بافتیم که اومدیم رجی هست که در واقع خوشه بافتیم. ببینید یک خوشه اینجا، یک خوشه اینجا. حالا ساده بافی این رج رو داریم. برای این کار 3 زنجیره میزنم و میام دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر طبق الگو. دور پایه بعد که خوشه هست که بافتم به صورت برجسته از رو یک پایه بلند، پایه بعدی یک پایه برجسته از زیر، پایه بعد. این پایه بعد پایه های این 3 تا پایه در واقع پایه های ثابت ما بود. یک پایه بلند برجسته از رو که ثابت بود میبافتیم، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر و پایه بعدی هم که خوشه ای هست که بافت زدیم. و در ادامه میرسم به این 2 تا پایه‌ای که به صورت برجسته از زیر بافته شده بود. 2 تا پایه برجسته از زیر هم این قسمت بافت میزنم. ببینید به این صورت. و در ادامه برمیگردم سمت دیگه بافت. پایه بعدی میشه پایه برجسته. پس پایه خوشمون یک بلند برجسته از رو بعدی، یک بلند برجسته از زیر که این 3 تا پایه هایی هست که این وسط ما اونا رو ثابت داشتیم. یک بلند برجسته از زیر و پایه بعد خوشه‌ای که بافته بودیم یک بلند برجسته از رو و در ادامه میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج. این رج هم به این صورت بافته میشه و رج بعدی رج پایانی هست که ما کار رو دیگه میایم جمع میکنیم. خب برای رج پایانی حالا به جای 3 تا زنجیره 2 زنجیره میزنیم معادل یک پایه متوسط. پایه برجسته زیر رو یک نخ رو قلاب دارم، به این صورت یک نخ میگیرم به صورت یک پایه متوسط برجسته از زیر اون رو بافت میزنم. حالا اینجا ما 3 تا پایه برجسته از رو داریم. پایه های برجسته از زیر رها میشه. روی اولین پایه برجسته از رو یک پایه بلند نیمه زیر رها میشه. دور پایه برجسته از رو یک پایه بلند نیمه و زیر بعدی رها. دور پایه برجسته از رو بعدی یک پایه بلند نیمه. حالا همه رو با هم یکی میکنم یک خوشه. میام این قسمت میرسم به این 2 تا پایه‌ای که برجسته از زیر بافته میشد. یک پایه بلند نیمه بعدی هم یک پایه بلند نیمه، همه رو با هم یکی میکنم و برمیگردم سمت دیگه بافتم. 3 تا پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه بافت میزنم. پایه های زیر رها میشه. ببینید این پایه زیر رها میشه. دور پایه رو بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، همه رو به این صورت یکی میکنم. این میشه انتهای بافت من که در ادامه حالا میام این تمیزکاری بافت رو انجام میدیم. نخ رو این قسمت میچرخونیم و بست آخر رو به همین صورت میزنیم. من قبل از اینکه کار رو ببندمش اومدم اینجا از داخل هم این قسمت رو با نخ و سوزن دوختم و اون رو کاملش کردم. خب دوستان این هم از پایان آموزش دستگیر بسیار زیبای طرح قلبمون. من تمیزکاریش رو هم انجام دادم. امیدوارم که از آموزش این کار زیبا هم لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.